یوگنی ینین، معاون وزیر خارجه اوکراین، این هفته در تهران بود و با تیم مذاکره کننده ای با همتایان ایرانی مذاکره میکرد. در این باره ایشون الان همراه ماست. آقای ینین، ممنونم که به این برنامه اومدید. اول میخوام از شما بپرسم که در این جلسات از همتایان ایرانی چه اطلاعاتی به شما داده شد که قبلا نداشتید؟ آیا جزئیاتی که دنبالش بودید رو تونستید به دست بیارید؟ بله، هدف نهایی ما اینه که مشخص بشه دقیقا چه اتفاقی افتاد در تهران و کی، کسی که مسئول این واقعه بوده، با عدالت روبرو بشه. از همین رو ما سوالهای بسیاری داشتیم از ایرانی‌ها در زمینه‌های مختلف، در مثلا زمینه نرم‌ها و اصول بین‌المللی، و این واقعا شرم‌آوره که حریم هوایی بسته نشده بود. بنابراین باید که تمام جزئیات این رویداد مشخص بشه و اطمینان حاصل بشه که پاسخگو باشن همه کسانی که مقصر بودن در این قضیه و فجایعی مثل این دیگر اتفاق نیفتند. بنابراین فهرست سوال‌های ما از ایرانی ها بسیار بسیار بلند بالاست. این که مثلا هوانوردی داخلی ایران، غیر نظامی ایران چه کار کرده، روند تصمیم گیری چی بوده، و شاید بشه یکی دو تا سوال رو مشخص کرد که اساسی است برای ما. اما باید اذعان کنم که این بار هیئت ایرانی خیلی همکاری بیشتری داشتن با ما نسبت به موارد قبلی. اما راه ما برای مشخص کردن حقیقت و رسیدن به عدالت هنوز راه خیلی بلندیه و راه مسیر آسانی نخواهد بود. پیشتر یکی از مقامات اوکراینی ابراز نگرانی کرده بود که جعبه سیاه هواپیما دستکاری شده. آیا شما هم چیزی در این باره میدونید؟ آیا مشخص هست که جعبه سیاه دستکاری شده یا نه؟ در ماه ژوئیه جعبه سیاه به فرانسه رسید و کارشناسانی از اوکراین و فرانسه و کانادا و بریتانیا اونجا بودند. باید طبق اطلاعاتی که ما داریم موفق شدن که موفقیت آمیز داده ها رو بخونن. اما بحث دیگه بحث زمانبندیه. ایران باید که اطلاعات لازم رو زودتر فراهم میکرد و مهیا میکرد، اما حدود 7 ماه طول کشید تا این جعبه سیاه رو تحویل بدن و داده های خوانده شده رو باید بدون هیچ گونه معنی از جانب ایرانی ها منتشر کنند و ایرانی ها قول دادن که به زودی این داده ها منتشر بشه. آیا اون اطلاعاتی که شما دنبالش هستید رو میشه از این جعبه سیاه به دست بیارید، یا اینکه بیش از اون نیازمند همکاری ایران هستید برای اینکه اتفاقات اون شب رو به جزئیات بتونید ترسیم بکنید و متوجه بشید چه اتفاقی افتاده؟ خب من نمیخوام که اغراق کنم در اطلاعات، اهمیت اطلاعاتی که از جعبه سیاه به دست میاد. طبق اطلاعات این جعبه سیاه گفته شده که خلبان هیچ اشتباهی نکرده و جعبه سیاه هم در شرایط عالی بوده و هواپیما اگر که ساقط شده به خاطر دخالت نابجا و غیرقانونی بوده. پیش از شما داشتیم با یکی از اعضای خانواده قربانیان صحبت می‌کردیم. اونها خیلی نگران هستند که این خطای انسانی نبوده باشه و فراتر از اون اتفاقات دیگه‌ای باشه در کار. آیا شما همچنین نگرانی دارید؟ همونطور که بیشتر گفتم، هدف اصلی ما اینه که به حقیقت برسیم و عدالت و اجرا بشه و پاسخگو باشن مقصران. ما در کنار شهروندان و دولت‌های فرانسه، سوئد، افغانستان، کانادا و بریتانیا خواستار این هستیم. ما اگر که به واقعیت برسیم، اون وقت می‌خوایم که اطمینان حاصل بشه که محاکمه بشن مقصران این قضیه و بعد از اون مذاکره کنیم برای اینکه غرامت لازم به همه خانواده‌ها و بازماندگان قربانیان پرداخت بشه. طبیعتاً روند مذاکره یک روند پیچیده، بررسی جنایی، تحقیق جنایی و تحقیق فنی داره ادامه پیدا می‌کنه. بنابراین ما نمی‌خوایم که هیچ نتیجه‌ای رو الان پیش بینی کنیم و می‌خوایم این پیش بینی و این قضاوت نهایی رو به متخصصان امر واگذار کنیم.
ایران ظاهرا گفته که حاضر غرامت رو پرداخت بکنه و به همه کشته شدگان پرواز به میزان برابری غرامت بده. پیش از این هم خودش پذیرفته که شلیک ایران باعث سقوط هواپیما شده. ممکن هست که روشن‌تر به ما بگید که بیش از این جزئیاتی که شما می‌خواید بدونید چیا هست؟ چه سوالاتی دقیقاً شما دارید در طول این تحقیقات که از همتایان ایرانیتون پرسیدید؟ خب همونطور که پیشتر گفتم ما یک فهرست بسیار بلندی از مسائلی داریم که طرف ایرانی باید به اونها پاسخ بده. همونطور که میدونید هیئت اوکراینی رفت به تهران بلافاصله بعد از این فاجعه و ما یک تحقیق فنی رو شروع کردیم، به دنبال شواهد گشتیم و سوالهای پرسیدیم برای اینکه چرا این اتفاق افتاده. در خود محل سقوط هواپیما حاضر شدیم، تحقیق کردیم و الان میدونیم که هواپیما رو یک سیستم ضد موشکی روسی ساقط کرده. این رو که میگید جالب، پس برای اینکه ایران 3 روز طول کشید تا بپذیره که خودش به هواپیما شلیک کرده، در اون 3 روز اون هیئتی که از اوکراین به ایران رفته بود چه یافته هایی داشت؟ آیا اونها متوجه شدند که این هواپیما به شلیک شده؟ آیا این رو با شما در میون گذاشته بودند یا نه؟ کارشناسان ما جز اولین کسانی بودند که متوجه شدند که یک سری المان‌هایی از این سیستم ضد موشکی در این ماجرا دخیل بوده. طبیعتاً ما این رو خیلی زود در میون گذاشتیم با ایرانی‌ها و باید اذعان کنم که خب بهتر از هرگزه و بالاخره در نهایت به این قضیه اذعان کردن. همونطور که در مورد هواپیمای MH17 میدونید در شرق اوکراین اتفاقی افتاد، تا همین امروز هم روسیه اذعان نکرده که این هواپیما رو نیروهای وابسته به روسیه سرنگون کردن. بنابراین شما آیا خوشبین هستید که بتونید در این مذاکراتی که با ایران دارید اون جزئیاتی رو که میخواین به دست بیارید؟ چون به نظر میاد که شما خودتون شخصا گفتید که ما به دنبال غرامت نیستیم و به دنبال این جزئیات هستیم. چقدر امیدوار هستید که این جزئیات در اختیار شما قرار بگیره؟ میپذیرید که بخشی از اینها ایران میگه که ممکن هست که در واقع اسرار نظامیش باشه و نخواد اونها رو با شما به اشتراک بگذاره؟ خب من به طور محتاطانه در این زمینه خوشبین هستم، ولی باید اذعان کنم که بله، در این دور آخر گفتگوها ایرانیان نسبتا همکاری خوبی با ما داشتند و ما رابطه خوبی با رئیس هیئت ایرانی داریم و بنابراین امیدوار هستیم که به صورت مؤثر و مفیدی در دور بعدی مذاکرات بتونیم ادامه بدیم. اما در ارتباط با روشن شدن حقیقت ما حاضر به هیچ گونه سازشی نیستیم. در مورد کسی که به هواپیما شلیک کرده گفته شده که از طرف در واقع هیئت شما گفته شده که بر اساس اون چه که در قوانین ایران هست اون اتهامی که متوجه فرد شلیک کننده است تا 3 سال حبس برای او به دنبال خواهد داشت. آیا این به نظر شما کفایت میکنه یا باید فراتر از اون افراد دیگری محاکمه بشن؟ البته ما تقاضای جدی و مصری داریم برای عدالت، نه فقط برای کشور ما، بلکه این سوالیه و مسئله‌ای که همه کشورها که از این قضیه متضرر شدند و صدمه دیدند رو با هم متحد می‌کنه، کانادا، بریتانیا، سوئد و دیگران. ما ادامه خواهیم داد به کارمون با هیئت ایرانی، با طرف ایرانی. مصر خواهیم بود که به جزئیات تحقیقات جنایی در این زمینه دسترسی خواهیم داشت. برای مثال از ما خواهیم خواست که تیم‌های مشترک تحقیقی تشکیل بدن. از اونها داریم می‌خوایم که مصاحبه های مشترک ترتیب بدن، بازپرسی های مشترک تشکیل بدن، تحقیقات پزشکی قانونی به صورت مشترک انجام بشه. بنابراین
در حال حاضر در این مقطعی هستیم که خب شاید خیلی امیدوار کننده نباشه، ولی باید این وضعیت رو بهتر کنیم و باید نتیجه تمام این تحقیقات فنی، جنایی و فورنزیک یا پزشکی قانونی به اطلاع جامعه بین‌المللی برسه. شما تا حدود چند هفته دیگه قرار هست باز به تهران برگردید و این مذاکرات رو ادامه بدین. روشن هست که به دنبال چی هستید در مذاکرات آتی؟ Actually, we agreed to hold next round of negotiations. ما توافق کردیم که دور بعدی رو البته در کیف برگزار کنیم و البته یک قولهایی از طرف ایرانی دریافت کردیم که به ما جزئیات بیشتری به ما بدن در ارتباط با مسائلی که بهش علاقمند هستیم. در این هفته آینده خواهیم دید که آیا ایرانی ها متعهد هستند به عمل به وظایف خودشون یا نه. البته ما همچنان درباره این مسائل با آنها صحبت خواهیم کرد و این مسیر رسیدن به واقعیت خب مسیر طولانی است و آسان نیست، نمیشه در یک روز به نتیجه رسید. جزئیات بسیار زیادی هستند که تاسک فورس ها یا کارگروه های مختلفی که تشکیل شدن در دورهای پیشین مذاکرات به اونها خواهند پرداخت. یوگنی ینین، معاون وزیر خارجه اوکراین و سرپرست تیم مذاکره کننده با ایران از کیف با ما، خیلی ممنونم که به این برنامه وقت دادید و مصاحبه کردید. این برنامه صفحه 2 آخر هفته بود. میتونید برنامه ما رو به صورت صوتی روی اپلیکیشن تلگرام یا اپلیکیشن های پادکستتون هم بشنوید. همینطور میتونید برنامه رو به صورت ویدیویی روی سایت یوتیوب مجدد تماشا بکنید اگر علاقمند هستید. همینطور روی وبسایت ما میتونید مطالب مرتبط با این مسائلی که در این برنامه مطرح شد رو ببینید و بخونید. شب روزتون خوش.